چجوری توی اسکچاپ اری کنیم. برای اری کردن شما یک کپی از این شکل، حجم یا هر چی که اسمشو میذاریم میگیریم. من یه ویدیو قبلا در مورد کپی کردن مفصل توضیح دادم، لینکشو این بالا میذارم، اگه نیاز داشتی برو ببین. تو هر فاصله‌ای که میخواین. بعد مثلا از این میخواین 10 تا دیگه اری بشه به صورت خطی. توی همین لاین میام 10 رو تایپ میکنم، X رو میزنم بعد از اینکه کپی رو انجام دادم، X انگلیسی رو میزنم 10X، اینتر رو که بزنم اری انجام میشه. به همین راحتی اری خطی انجام میشه. حالا اگر خواستم که اری رو شبکه‌ای انجام بدم، مثلا یک شبکه‌ای 10 در 10 داشته باشم، باید یک کپی دیگه بگیرم و بعد دوباره 10 رو با X تایپ کنم و بزنم. به همین راحتی یک اری شبکه‌ای انجام میشه. حالا بعضی وقتا پیش میاد که شما مثلا میخواین از این نقطه تا این نقطه مثلا 10 تا اری رو داشته باشین. این نقطه مقصد رو داریم، فاصله بین رو نداریم. اینجا باید چیکار کنیم؟ مثلا نقطه مقصدمون اینجاست، انتخابش میکنیم، یه کپی ازش گرفتم. حالا به جای اینکه 10x رو بزنین 10 رو تایپ میکنین و اسلش رو میزنین. اینتر رو که بزنین 10 تا ازش داریم که با خود اصلیه میشه 11 تا. میبینید 11 تا از این آبجکت رو ما اری کردیم از مبدأ تا مقصد بدون دونستن فاصله بینشون. خودش اومد برامون چید. حالا همین کار رو به صورت شعاعی هم میتونید اری شعاعی انجام بدید. کافیه گزینه روتیت رو انتخاب کنیم، کنترل رو بزنیم، مثلا 180 درجه میخوایم این رو بچرخونیم و بعد 5 تا تو فاصله شعاع 180 درجه، زاویه 180 درجه 5 تا میخوایم ازش کپی بشه. فاصله بینش رو نمیدونیم. 5 دوباره اسلش اینتر. به همین راحتی. اگر فاصله بینش رو میدونین، مقصد رو نمیدونین، میتونین مثلا فاصله زاویه بین رو مثلا 20 درجه میزنم، 10 دوباره X اینتر. به همین راحتی شعاعی اری میکنیم. خیلی ساده. تو قسمت بعدی در مورد اینکه چجوری یک حجم رو توی اسکچاپ میرور یا قرینه کنیم یا همون معکوس کنیم صحبت خواهم کرد. فعلا